سلام، وقتتون بخیر. توی این ویدیو به صورت مختصر میخوام در رابطه با تلاشی که تیم نظرخانه التفات، تیم بسیار کوچک و دقیق نظرخانه التفات قرار انجام بده و ساختاری که این کانال داشته باشه بهتون توضیح بدم. ما تلاش میکنیم برای رسیدن به یک هدف یک سری ویدیو رو منتشر بکنیم، ویدیوهایی که ممکنه کلاس هایی باشه، گفتگوهایی باشه، مردم نگاری هایی باشه و اه، اه، چیزهای مختلف در کتگوری های مختلف، اما هر کدومشون حول یک محور واحد. هدف ما از تأسیس این کانال که بیش از 1 سال هست داشتیم تلاش میکردیم تا راه اندازیش بکنیم، رسیدن به طمأنینه است. طمأنینه در حقیقت یک حالت روانی، یک حالت روانی که حاصل انسجام فکری، استفاده از روش‌هایی برای اون مبانی فکری برای رسیدن به یک زیست انسانیه. انسانی که بتونه یک انسجام فکری داشته باشه و روش مشخصی برای استفاده از اون مبانی در زندگیش داشته باشه، احتمالاً به وضعیتی که ما اسمش رو طمأنینه میذاریم میرسه و ما به دنبال این هستیم که انسان امروزی بتونه تناقضات درونی خودش رو یا حل بکنه، تضادهای درونی خودش رو یا حل بکنه و از همه مهمتر اینی که باهاش به وفاق برسه، اینی که بتونه بپذیرتش و اتفاقا نه اینکه به وحدت برسونتش، بلکه بتونه تضادهای فکری، تناقضهای فکری خودش رو کنار هم نگه داره و روشی پیدا بکنه که با وجود این تناقضاتی که درونش به وجود میاد بتونه زیست خودش رو ممکن بکنه و یک زیست اتفاقا انسانی و شایسته رو انتخاب بکنه. طبیعتا آنچه که ما میخوایم بگیم یک نظر واحد نیست، بلکه رسیدن و تلاش برای رسیدن به این طمأنینه است و کاملا مبتنی بر یک رویکرد خود انتقادی پیش خواهد رفت و مدام در حقیقت خودش رو باید اصلاح بکنه. تمام مبانی نظریش رو، تمام روش‌هاش رو، همه رو باید مدام اصلاح بکنه در این مسیر. در حقیقت ما با هم داریم یک مسیری رو طی می‌کنیم، فقط یک سری از داشته ها رو داریم با شما به اشتراک میگذاریم تا بتونیم تو این مسیر قدم برداریم. برای همین، برای اینکه نمیخوام زیاده گویی بکنم، خیلی سریع اگر بخوام ساختار این کانال رو توضیح بدم، در این کانال 3 حوزه اصلی وجود داره: حوزه مبانی فکری، حوزه روش‌ها و حوزه زیست انسانی. در حوزه مبانی ما یه سری از مبانی فکری رو می‌خوایم در موردش صحبت بکنیم با محوریت مسئله وفاق درونی به همون رسیدن به همون طمأنینه. یعنی چه مبانی فکری به ما کمک میکنن تا ما بتونیم تناقضات درونیمون رو حل بکنیم. خب میدونید که طبیعتا اگر ما موفق باشیم این تناقضات رو حل بکنیم و یا اینکه بتونیم در این حال پر از تناقض ولی کنار هم نگهشون داریم و در این حال انسجام داشته باشیم، یک وضعیت روانی کاملا منسجم و آرامی رو داشته باشیم و بتونیم با روش های اونها رو ادامه بدیم، طبیعتا میتونیم محصولاتی رو، حالا این محصول میتونه سفر باشه، انتخاب دوست باشه، انتخاب شریک زندگی باشه، نوشتن یک کتاب باشه، ساختن یک فیلم باشه، یک نقاشی باشه، هر چیزی در حقیقت میتونه باشه، ساخت یک موسیقی باشه. تمام تلاش ما بر اینه که با همدیگه این مسیر رو طی بکنیم. پس اولین قسمت مبانی نظری ما هست که بحث‌های فلسفی، روانشناختی، جامعه شناختی، سیاسی، دینی، همه اینها در درونش اتفاق میفته. حوزه دیگه هم داریم ما، حوزه روش ها، که برای من خیلی حوزه جذابی هست. اینکه ما چه روش هایی رو میتونیم بشناسیم و انتخاب بکنیم که این باورهای ما، اطلاعات ما که در تناقض با همدیگه هستن و درون ما حضور دارن رو بتونه هضم بکنه و جدای از هضم کردن نتیجه‌ای هم داشته باشه، یعنی زیستی هم مبتنی بر اون اتفاق بیفته. و حوزه سوم حوزه محصولات، در حقیقت حوزه زیست انسانیه که حالا این مبانی فکری در کنار روش هایی که ازش استفاده میکنه، از این مبانی فکری استفاده میکنه، چجوری میتونه به یک ثمراتی برسه، به یک نتایجی برسه. این 3 حوزه‌ای است که ما داریم درونش کار میکنیم. اما فقط چند نکته دیگه در رابطه با اینکه این کانال برای چه مخاطبی میتونه بیشتر مثمر ثمر باشه. چند نکته:
یه در حقیقت دو نکته. اول اینکه مخاطب این کانال شخصی باید باشه که احساس مسئولیت نسبت به این وفاق و نسبت به این طمأنینه داشته باشه. یعنی با خودش یک بار نشسته باشه و گفته باشه که چرا انقدر تناقض در درون من وجود داره، چرا انقدر نگاه متفاوت در درون من وجود داره، چقدر تضاد در درون من وجود داره و مسئولیت رفع اینها و رسوندنشون به یک وفاق و انسجامی در خودش حس بکنه. ممکنه کسی باشه که اصلا همچین چیزی رو درون خودش حس نکنه، پس احتمالاً خیلی نمیتونه از این محتوای کانال استفاده بکنه، یا نه ممکنه این تناقضات درونی رو درک کرده باشه ولی مسئولیتی در قبالش احساس نمیکنه، که هست که هست، نیازی به انسجام نداره. پس احتمالاً چون این کسی نمیتونه خیلی از بسیاری از این محتواهایی که در این کانال هست استفاده بکنه. نکته دوم در رابطه با این هست که اعتقاد ما این هست که انسان امکان تغییر داره، هر چند ناچیز ولی امکان تغییر داره و این امکان تغییر دو ویژگی داره: یک، نیازمند آمادگی و تهیع، دو، تدریجی و نه دفعی. یعنی هر گونه تغییر دفعی نتیجه خواهد داد که خلاف اون چیزیه که ما رو به طمأنینه قرار برسونه. نکته اول، به اون انسجام نمیتونه برسونه در حقیقت. و نکته دوم این که هر تغییری نیازمند آمادگیه. حالا ما هر چقدر این آمادگی رو بهتر پیش ببریم، سرعت ما در رسیدن به اون طمأنینه، رسیدن به اون انسجام بیشتر خواهد بود، اما قطعا تهیع و آمادگی لازمه. در آخر این رو هم خدمتتون عرض بکنم که بسیاری از ویدیوها، گفتگوها، کلاسها، مستندها، مردم نگاریها بسیاریش ضبط شده و بسیاری دیگریش قرار هست که ضبط بشه. به همین خاطر به نظرات شما بسیار احتیاج داریم، به خاطر اینکه یک الگوی خود انتقادی درون این ساختار وجود داره و ما مدام میخوایم این زیست انسانی، این روش ها، این مبانی رو مدام در یک چرخه نقد قرار بدیم، گسترش بدیم و این تلاش بی‌وقفه‌ای هست که تا آخرین لحظه‌ای که نفس میکشیم به دنبالش هستیم. ممنون که وقتتون رو به من دادید. روزتون بخیر.